گیسو هستم، وکیل بین المللی حقوق بشر و در لس آنجلس و نیویورک زندگی میکنم. For the past few years when I was running this NGO, I had to travel a lot for work because we had to do. این چند سال اخیر که من یه NGO رو مدیریت می‌کردم، مجبور بودم زیاد مسافرت کنم. ما باید تو ژنو برای سازمان ملل وکالت می‌کردیم. توی نیویورک جلسه داشتیم و بعد در لندن هم کار می‌کردم. خلاصه خیلی سفر می‌کردم و طبیعتاً باید تو هتل می‌موندم. یه چیزی که توجهم رو جلب کرد این بود که مثلا یه جایی برای تیغ بود ولی جایی که آرایش کنی نبود، یا اغلب لوازم واکس زدن توی گنجه ها بود ولی مثلا استون نبود و من حس کردم که بیشتر چیزا برای مردایی که مسافرت میکنن فراهم شده و البته در یه مقطع زمانی هم منطقی بوده چون قدیما مردای بیشتری سفر میکردن ولی الان دیگه اینطور نیست. زنها هم برای کار سفر میکنن ولی لوازم رفاه اونها فراهم نیست. Women amenities were not available. I was born in the US after the revolution, after the Iranian revolution. من بعد از انقلاب ایران تو آمریکا به دنیا آمدم و خانواده من می‌خواستن برگردن ایران. ما تو آمریکا بودیم چون پدرم قبل از انقلاب برای تحصیل اومده بود اینجا و با مادرم آشنا شد که او هم ایرانی بود. ما میخواستیم برگردیم ولی جنگ شد و ما فکر کردیم که اینجا برای موندن امن‌تره و من یادم میاد که بخشی از دوران کودکی من با آرزوی بودن در ایران گذشت. چون چیزایی که پدر و مادر من از دادگاهشون میگفتن شرح یک جای زیبا و جادویی بود پر از شعر و هنر و عشق و خانواده که البته خوشبختانه ما بعدها خیلی اونجا رفتیم. My father's a scientist. پدر من یه دانشمنده که رشته‌اش ریاضیه و مادرم هم نقاشه که کاملا با هم در تضادن و من به نظرم از هر دوی اونها ارث بردم و یه جایی بین اون دوتا. So I'm somewhere in between the two of them. I grew up in a family with a lot of art, a lot of من توی خانواده مشهور با ادبیات و هنر بزرگ شدم. مادر بزرگ پدریم فوق لیسانسش رو از ایران گرفته بود و از نسلی بود که این خیلی عادی نبود و به همین دلیل نگاهش با آموزش طوری بود که فکر نمی‌کنم بین من و برادرم فرقی می‌گذاشت. من 2 تا برادر دارم و اصلا فکر نمی کنم که چیزی بوده که به عنوان یه دختر از من انتظار انجامش رو داشتن. با هممون مثل هم برخورد می کردن. We were all treated the same, really. I studied political science at UCLA as an undergrad. And I was very من لیسانس علوم سیاسیم رو توی UCLA گرفتم. یعنی اول پایه پزشکی شروع کردم. مثل اکثر ایرانی‌ها می‌خواستم دکتر بشم. ولی سال دوم بود که قضیه 11 سپتامبر اتفاق افتاد و این دید من رو به خواسته‌هام و دنیا به کلی عوض کرد. So my second year of university, and that fundamentally changed how I viewed the world and what was important to me. You know, I come from a Muslim family. I'm not a practicing Muslim myself necessarily, but من توی خانواده مسلمون بزرگ شدم. البته من خودم لزوما خیلی مؤمن نبودم ولی خانواده‌ام مسلمونن و یه دفعه آدمایی که منو با اسلام مرتبط می‌کردن شروع کردن به گفتن یه سری چیزای بد در مورد اسلام و با اینکه من فی‌الواقع با مذهب بزرگ نشده بودم ولی کنجکاویم تحریک شد که در مورد اسلام بیشتر یاد بگیرم. من به طور طبیعی همیشه با اقلیت اجتماعی همدلی می‌کنم و وقتی می‌بینم یه چیزی مورد هجومه می‌خوام بیشتر راجع بهش یاد بگیرم و بفهمم موضوع چیه و فکر کنم این باعث شد که علاقه من به حل مناقشات و امور جاری و استراتژی جغرافیایی سیاسی و اینکه اینها چیه و چه کار میکنه بارز بشه و کلا رشته تحصیلیم رو عوض کردم. My parents, you know, God bless them, were quite supportive. پدر و مادرم که خدا حفظشون کنه به عکس خیلی از والدین ایرانی کاملا پذیرا بودن و حمایتم کردن. بعد از اون برای من کاملا روشن بود که میخوام با مؤسسات بین‌المللی و شایدم با دولت کار کنم.
و بعد تصمیم گرفتم برم دانشکده حقوق، چون دیدم در کار حقوق بشر که من بهش علاقه داشتم بیشتر آدم‌هایی که پست بالای مدیریتی دارن یا با سازمان ملل کار میکنن یا سازمان‌های خودشون رو اداره میکنن حقوق خوندن و این محرک اصلی من برای رفتن به دانشکده حقوق بود. برعکس بعضیا که با دیدن سریال‌های تلویزیونی مثل لا اند اوردر علاقه‌مند میشن که وکالت بخونن، من دلایل دیگه‌ای داشتم و واقعا نمیدونستم که وارد چه کاری دارم میشم. ما هیچ وکیلی توی خانواده‌مون نداشتیم و من هیچ تصوری از وکالت نداشتم. ولی وقتی رفتم به دانشکده عاشق حقوق کیفری شدم. خیلی برام جذاب بود و باعث شد که رشته حقوق جزای بین‌المللی رو دنبال کنم. ولی وقتی رفتم به دانشکده عاشق حقوق کیفری شدم. خیلی برام جذاب بود و باعث شد که رشته حقوق جزای بین‌المللی رو دنبال کنم. چون ترکیبی بود از حقوق کیفری و علاقه من به امور جهانی که در اون شما با مناقشاتی بین‌المللی با ابعاد مختلف سر و کار دارید. That's why I went on that path. One of the biggest highlights was getting the chance to work in The Hague. یکی از نکات برجسته زندگیم شانس کار کردن تو هیگ بود که تجربه‌ای بود که زندگیم رو عوض کرد. من همیشه آرزو داشتم تو دادگاه‌های بین‌المللی کار کنم و پیدا کردن این موقعیت که روی پرونده‌های اینچنینی که با جرایم بزرگ و موضوعهای خیلی جدی در مورد مناقشاتی که من درباره‌شون خونده بودم و می‌خواستم که تغییر ایجاد کنم، برام واقعاً تجربه‌ای بود که زندگیم رو زیر و رو کرد. پیگیری اختلافات در انتخابات ریاست جمهوری ایران خرداد 88 نقطه عطف دیگه‌ای تو زندگی من بود که انگیزه‌ای بود برای اینکه به طور تمام وقت روی حقوق بشر در ایران کار کنم. افتخار ملاقات و کار کردن با فعالان شجاع و مردمی که زندگی خودشون رو روی این کار گذاشتن قطعاً یکی از نقاط عطف زندگی من بود. I think that the experience of a person who's a first generation anything, you know, as Iranians living in the diaspora, you always به نظر من تجربه نسل اول بودن، حالا هر چی میخواد باشه، مثلا ایرانیایی که تو جاهای مختلف پراکنده هستن، همیشه اینطوریه که پدر و مادرای ما خیلی به سرزمین مادریشون افتخار میکنن. حالا تو آمریکا باشن، تو فرانسه باشن، هر جا. و شنیدن داستانهای اونا که کجا و چجوری بزرگ شدن، این حس رو به آدم میده که چرا ما اونجوری بزرگ نمیشیم. You know, why are we not living in Iran? It was a confusing experience for me. I mean, in the end, I'm very grateful that I got the opportunity to live in many different countries and این برای من تجربه گیج کننده ایه. و البته من خوشحالم که این موقعیت رو داشتم که تو کشورهای مختلف بزرگ بشم و یه تجربه جهانی داشته باشم. ولی یه احساس با ارزش و صمیمیتی هست که آدم با وطن خانواده‌اش داره و به خاطر همینه که دوست داشتم اونجا زندگی کنم. You know, on visits, it was so wonderful, like meeting people who were my age and getting to learn about how they lived their life. و یادم میاد توی سفرامون که چه هیجانی داشتم که بچه‌های همسن خودم رو می‌دیدم و تجربیات زندگیشون رو میشنیدم و جواب خیلی از سوال‌هایی که در ذهنم بود رو که از کجا اومدیم و چرا یه کارایی رو یه جورایی دیگه انجام دادیم گرفتم. و حالا خوشحالم که یه فرهنگ چنگانه دارم و فکر می‌کنم که این احساس همه مهاجرهاست که وطن یعنی چی و برای تو چه مفهومی داره و بین شرق و غرب بزرگ شدن یعنی چی. You know, what it is to kind of grow up between East and West, really. در هیگ بود که کارم رو روی جنایات جنگی در دادگاه جنایات جنگی علیه بشریت شروع کردم و چندین سال اونجا کار کردم. بعد با دیدن اتفاقات ایران پس از خرداد 88 و تظاهرات مردم تو خیابون و سرکوب افرادی که خواهان حق شهروندیشون بودن، به طور تمام وقت کارم رو گذاشتم روی حقوق بشر در ایران و 6 ساله که این کار رو میکنم. I did that for, I guess it's been the past 6 years. And so now I am looking to get back into global work. و حالا دوباره تو فکر اینم که برم سراغ یه کار جهانی. البته همیشه بخشی از تمرکز کاریم روی ایرانه. ولی در حال حاضر با یه سری مشکلات جهانی روبرو هستیم که توجه من معطوف به اونهاست. یه طرح جدید برای پناهنده ها دارم که به اونا از نظر مالی کمک میکنه. و در ضمن دارم روی یه پروژه مستند کار میکنم که برای من جدیده و به عنوان تهیه کننده دارم کار میکنم.
این پروژه قراره یه سری مستند کوتاه باشه که ما احتمالاً به صورت دیجیتال پخشش می‌کنیم و در سرتاسر دنیا هم اکران می‌کنیم و هدفش نگاهی به شرایط زندانیان عقیدتی در سرتاسر جهانه. اولین بخش این سری قراره در مورد ایران باشه که من وقت زیادی روش گذاشتم و گروه تولید ایرانی نیستن. And the production team is actually not Iranian. My main project at the moment, which I'm really passionate about and probably, I'm hoping to build a lot of community support around, is actually a startup. پروژه اصلی که الان دارم کار میکنم و خیلی هم علاقه دارم یه استارتاپه که با پناهنده ها سر کار داره. من سالهاست که با پناهنده های ایرانی کار میکنم. همونطور که گفتم من یه NGO رو اداره می‌کردم که رو حقوق بشر در ایران کار می‌کرد و من سفرهای متعددی به ترکیه، مالزی و عراق داشتم و با پناهنده‌هایی که ایران رو ترک کرده بودند در مورد تجربه‌هاشون از حقوق بشر در ایران مصاحبه می‌کردم و چون تو این مدت تو زندگی‌هاشون وارد می‌شدم متوجه شرایط فعلی زندگیشون شدم. You would spend time with these people, you would get to learn about their lives. Then I started to learn a lot about their current circumstances as well, and a lot of them were registered with the UN. خیلیاشون اسمشون تو UN ثبت شده بود و چالش‌های زیادی داشتن و چیزی که من چند وقت دارم روش کار می‌کنم راه انداختن یه بازار اینترنتیه برای اینکه بتونه کارهایی که پناهنده‌هایی که منتظر جواب هستن بلدن رو به بازار خارجی عرضه کنه. Like that will tailor services that refugees who are in the process can offer to clients abroad. مثلا خیلی از ایرانیایی که من تو ترکیه دیدم کار کامپیوتری میکنن، وکیل و حساب دارن و میتونن در فضای مجازی کار کنن و اغلب اونها لپتاپ دارن و به اینترنت دسترسی دارن و اگرچه بسیاری از ضروریات اولیه رو ندارن ولی اینترنت دارن که معنیش اینه که میتونن خدماتشون رو از راه دور عرضه کنن. We are different. I don't enjoy the phrase that when we talk about equality. زن و مرد با هم فرق دارن. وقتی صحبت از مساوات میشه، به نظر من دیدگاه اولیه‌ای که ما چجوری میتونیم به اون مساوات برسیم، این ایده است که همه باید مساوی باشن. ما یقینا مساوی هستیم، ولی ما با هم تفاوت‌هایی داریم و تفاوت‌ها قشنگه و با ارزش. این چیزیه که جای تاکید داره. خیلی از مؤسسات چه اینجا در آمریکا و چه در سطح جهان از نظر تاریخی به دست مردا ساخته شدن و به همین دلیل وقتی به ساختار کار، زندگی و یا ساختارهای دولتی میرسیم میبینیم خیلی از اونها بدون نظر زنها به وجود اومده و این یه واقعیته. و خیلی نمیخوام بگم برنامه‌ریزی مجدد، ولی خیلی بررسی لازم داره. ما باید کالبد شکافی کنیم و ببینیم که مثلا کجا بیشتر باید روی انرژی زنانه تمرکز کرد و یا توانهای زنانه به طور سنتی چی هستن و ما چی میتونیم عرضه کنیم و چطور این ارزش‌ها رو بالا ببریم و در ساختار اجتماع اونها رو به کار بگیریم، چون خیلی وقتا اصلا به اینها توجه نشده. I lived several years in Holland when I was working at the international. من وقتی تو دادگاه بین المللی کار می‌کردم، سالها در هلند زندگی کردم و در اونجا من شاهد پویایی جنسیتی بسیار جالبی بودم. در حقیقت مردای هلندی نقش مهمی در زندگی خانوادگی دارن. بعضیاشون حتی خانه دارن و این چیزی که من تو تربیت خودم و یا دوستا و فامیلم هرگز شاهدش نبودم. این خیلی تجربه خوبی بود و نشون میده که تساوی جنسیتی دور از دسترس نیست. در مورد تساوی و تلاش زنها برای رسیدن به اون، همونطور که گفتم این یه تلاش گروهیه و فقط به زنها بستگی نداره، مردها هم در اون دخیلن. چون وجود ما به هماهنگی وابسته است، ما باید همدیگر رو حمایت کنیم. هر وقتی که من فکر میکنم یه تلاش عمده‌ای برای تساوی زن و مرد شده، یه مثال ساده‌ای به ذهنم میاد که ما هنوز تو آمریکا رئیس جمهور زن نداشتیم. من تو آلمان آنجلا مرکل رو میبینم و تو برزیل یه رئیس جمهور زن دارن و فکر میکنم که ما در این زمینه عقبیم و ما به زنهای بیشتری با نقش رهبری احتیاج داریم. اگه به جامعه تکنولوژی در سیلیکون ولی نگاه کنیم، میبینیم بسیاری از کسانی که در پست‌های
پست‌های بالای این کمپانی‌ها هستند زن نیستند و ما به حضور زن‌های بیشتری در این بخش نیاز داریم. چون تکنولوژی مهمترین صنعت در حال پیشرفت عصر حاضره و بر تمام وجوه زندگی ما تأثیر می‌گذاره. و ما باید همینطور که پیش میریم به این امر آگاهی داشته باشیم و نگذاریم اشتباهات گذشته ما که زنها در این مؤسسات به کار گرفته نشدند در صنایعی که دارن پیشرفت میکنن و در آینده ایجاد میشن تکرار بشه. وقتی مردی در زندگیتون دارین که از شما حمایت میکنه و نقش شما در زندگی مشترک همونقدر مهمه که نقش اون هست، این خیلی زندگی رو متفاوت میکنه و نتیجهش ازدواج بهتر و بچه‌های خوشحال‌تر میشه. پس مردها نقش بزرگی رو ایفا میکنن. وقتی به دنیا نگاه میکنیم، هر جایی که نهضت‌ها و حرکت‌های زنان به نتیجه رسیده و پیشرفت کرده، میبینیم زنانی که در بخش رهبری بودن این درایت رو داشتن که مردها رو وارد جریان کنن و از شوهراشون، پدراشون، برادراشون و پسراشون خواستن که به اونها بپیوندن و باور کنن که اونها هم در این کار ذی‌نفعن و فقط با کمک همدیگه است که میتونن این کار رو انجام بدن.